آقا شما خیلی شوخ طبیعی مثل حالا بگو بعدی. ما خودمون شوخ طبیعی یه مقدار جدی باشیم طبیعی خدا دادی. انگار تراشیدن معدن آره میگفتم که چون میگه انگار تراشیدن گفتم مهندساش فرانسوی میدن دیگه. مهندسش خدا بوده. آره عکس بگیری اینا همش طبیعیه. به خاطر همون آهکی بودن این کوهاش نرمی هی بارون میاد. حالا شکل‌های مختلفه. این جاده عروسان طبیعی. هوا
1 متر خوله. میترونی خوله. چقدر الان عمق داره؟ 1 میلیمتر نمیشه. ولی دور از درخت عمقش بیشتره. نزدیکای درخت همش هم اینجوریه. قشنگ احتمال اینجا عمقش بیشتر باشه وسط ها. اونجا کمتره، خیلی کمتره. اونجا که درخت بیرون نیومده یکم سطحش بالاتره، بخاطر همین درخت روش نکرده. کلا درخت همه توی یه سطح روش کردن، نه بالاتر نه پایین. درخت میوه چیزی هم دارد یا فقط نمیده؟ میوه داره ولی خوردنی نیست. یه جای کوچیک سبز اندازه یه پسته است. پس خیلی باحاله. آره راننده که هم به ما حال میده تا از اینه که دستی میکشه تو هم میزنی. آره برگشتنی میزنیم داداش. کسی بینم قربونت دارم. پیرمردی. نه شما در هفتاد. از نبینم من. مبتدی. یا شوی که بود. روگی چاوکت داد بستم وجکم شرط غیری آفرین بود که گفتادیم رسیم بود تزمیده که کجا خبر؟ موسیقی هم بلدی؟ یه ذره راجع محلی برامون حرف میزنیم راجع محلی چی بگم؟ همین یکی گفتم حالا مثلا اینکه ماه خاره آب الان بالا اومده وسط پایین میاد نمیاد اینجا بالا و زیرته 6 ساعت طول کشه تا بالا بیای 6 ساعت هم میکشه تا زیر بری شب و روز 24 ساعت دو بار بالا دو بار زیره
دمت گرم خدا ماشاءالله نخودا ماشاءالله دست فرمون